کوفته سردست یه قلبگاهه و یه ترکیبه اینجا ترکیبش کلا اینه آش ترخیمه، آش رشته، آش قلبگاه سردست قلبگاه کجا؟ میبرم روغن بزنه؟ آره زیاد نه Não,
Ahmet.
زمان ما بود. این اصل درجه که علیرا اون 300 این 350 این 380 گوسفندی گاوی این گاوی خرد. کنم خوبه؟ نه خوش آمدید. هم کامتون رو شیرین کنیم. رم؟ کنجه ده این بغل دستش حلوه اون کرم کنجه باشه. داره چشم ها گوشات یخ زده میخوام ببینم شیرین کننده نداشته باشه. نه نداره تلق از این. آره خب میشه بدیم. لیوان بفرما. اینو بده. سرکو بیشتر نمیدید. نه خوشگل این همه میوه نه سلامت باشید. Yeah.